دلم که از همه می گیرد به سمت تو می آیم، همان مهربانی که هیچگاه محبتش را از من دریغ نکرده، حتی وقتی بد بودم و بد کردم. همیشه بعد از فکر به نعمتهایت معصیتهایم از ذهنم عبور می کند. به کمکم می آید این قطرات اشک. دانه های مروارید اشکهایم را به نخ می کشم. وقتی به 101 رسید نخ را گره می زنم و شروع می کنم. استغفر الله ربی و اتوب الیه. استغفر الله ربی و اتوب الیه. اما مگر معصیت های من با یک دور تسبیح پاک می شود؟ خدایا، من در برابر گناهانم هم عاجزم، اگر تو به فریاد نرسی. دلم میخواهد برای احوال دلم مجیر بخوانم تا بنشینم مقابلت زانو بزنم و بگویم خدایا من صاحب آن مصیبت عظمایم، صاحب آن بلای عظیمی که معصیت ها دورم را احاطه کرده اند و جز تو راه به جایی ندارم. من همانم که تو نگاهم کردی، گناه کردم، گفتی توبه کن، نکردم. گفته بودی شما را نیافریدم مگر برای عبادت، اما تو باز هم روزیم را نبرید. خندیدم و شکر نگفتم، سالم بودم و سجده نکردم، اما بعد از هر قطره اشک شکایت کردم. باز هم نگاهم کردی و خندیدی. آه، ناشکرتر از من نیافریدی، نه ای مولای من. معصیت هایم بسیار است، اما مهربانی های تو مرا به طمع انداخته که چون منی را هم ببخشی. خدایا تو بخشنده مهربانی. احوال مرا ببین، جز تو چه کسی رفیقم خواهد شد؟ وقتی من جز تو کسی را ندارم، اگر تو هم نبخشی به که پناه برم؟ من از روی هوای نفس گاه و بیگاه لغزیدم، اما همه جا تو را خدا دیدم. خدایا بنده ات در لحظه های غفلت که حق بندگی را به جا نیاورد هم خود را بنده ناچیز تو می دانست. پس رحم کن بر بنده ای که جز تو کسی را ندارد. رحم کن بر بنده ای که جز تو کسی را ندارد و جز امید به بخششت پناهی ندارد. میدانم که سزاوار بخشش تو نیستم، اما تو را سزاوار آمرزیدن دیدم و به درگاهت به امید نشستم. ناامیدم نه.